سلام است تمام شم. امید منم جور باشین، خوب باشین. انشالله که روزی خوش در کنین. مو امروز نه ولوگ مو یک سیمپل ویدیو برایشون جور کردم. این است چاول سفید और इन्हें शुरू में तनिन कदी दाल लोबिया पालक वगैरह यूज़ करें ज़्यादा टेस्टी माया और मैं कनें शुमाएंगे माँ आउटजोश तो उन्हें चावल अंदर को तुम सिंपल तना नमक ऐड मुनी और उरम हस्ब जायका ऐड किन खुदा चुके मुताबिक चावल चिकस हस्ता और बाद इस नमक मो ज़ीरा ऐड मुनी ज़ीरा रम ऐड किन بس اینا را بگیرین کم میکس کن بالجوش بخورم اینجا موالی کم رنگی دیک گرفته اینا منجا ملاو مشم just برای دکوریت است و خوب شم مایم از نیم قاشق کم کم بگیرن مطابق قدان خم اینجا چاول شده نرم موینالی ایرا آوشر چپا منیم آوازنا که خشک شده میگن درو فل آوش خشک شده موینال منی دیک واپس دستمونی
بعد می شما اینجا میتونین روغن گرفتین یا تیل گرفتین و از مرزی یوز کنین. و اینجا تاکه روغن گرم کنین. اینجا روغن که گرم شده ما ایره من چاول انداز مونیم. کوشش کنین که روغن همیشه من چاول که انداز کردن اندازه از خودون کو بگیرین، چون که زیاد روغن ولا چاولم مزیدار نمایه اور کم ولایش هم نمایه. از این وجه شما نورمال هی یوز کن مطابق خودان خو هرچی کس که خوش دارین. اور ما اینجا کم ممزو آوی چاول هی گرفتیم من ازیمو نمک ارد مونیم. حالی مویره من چاول انداز مونیم. تایم که ما دمم میدادیم ما یک قاشق چاول انداز کرده بودم، بس حالیم ما یک دو نیم قاشق باز انداز کردیم. اور اینجا که ما رنگی دیگه که ما تیار کرده بودیم مو انداز مونم. یه خود دکانه هم ملاو میشه، لیکن اصلی ازی که ملاو میشه در سعودی ملاو میشه. اگر نفر داشتین جیسه مکه گو کس رفتک امزونج برایخ بخواین یم ٹیسٹ چاول هم مزدار مونه اور ای رنگش اصلی هم هستم. خاص کر برای چاولی سفید فول بیست هستم. اینجا عالی شده چاول ریدی و چاول دادم میلیم اگو چیزی کم یک گنجم. انشالله که ضرور لقمه خوش میاد.